خب این ویدیو رو ضبط میکنیم برای پلیلیست لینوکس. شاید شما با این مشکل مواجه شده باشین که اگه بخواین از روی اسکرینی که دارین، از روی دسکتاپی که دارین فیلم ضبط بکنین، به حالا به هر دلیلی که لازم داشته باشین، صدایی که ضبط میشه با نویز ضبط میشه. دلیلش اینه که یه سری تنظیمات رو باید داخل ستینگاتون انجام بدین که الان میتونین با همدیگه انجامشون بدین. برای این کار خیلی راحت میتونید یه دونه ترمینال باز کنید، بعد باید برین داخل فولدر etc pals. اینجا یه دونه فایلی هستش که اگه من بزنم ls شما میبینیدش، default.pa. اینو باید ادیتش بکنین، حالا به هر طریقی که هر نرم افزار ادیتوری که دارین، و برای این کار باید حتما دسترسی روت هم باید داشته باشین. من خودم با نانو کار میکنم. بعد صفحه رو بزرگ میکنیم. ته این فایل شما باید این ماژول رو اضافه بکنید. من اینو میذارمش براتون داخل توضیحات ویدیو. این ماژول رو باید بهش اضافه بکنید. الان من اضافهش کردم، به خاطر همین صدای کامپیوترم خوب ضبط میشه. لود ماژول اکو کنسل. یه سورس نیمی هم باید بهش بدین. این سورس نیمی که میدین مهمه، به خاطر اینکه بعدن همین اینو باید کپی بکنید بیارین روی set default sourceمون اینجا که دیفالت کامپیوترتون برای ضبط صدا بشه از این ماژول استفاده بکنه. الان این کاری که انجام دادین سیوش میکنید، خیلی راحت میان از داخلش بیرون. الان اگر برین داخل ستینگتون، چی بازی کردم؟ ستینگ، داخل ساوند، اینجا نیا کنید، این اضافه شده. Echo cancel with build in the audio analog stereo. این الان اضافه شده. این به صورت دیفالت کامپیوتر من در اومده. الان صدایی هم که داره ضبط میکنید میبینید که خوبه.